جور صحتمند باشین. دوباره خوش آمدین به چینل Learn English Easily 3691 و اگر میخواین که انگلیسی را به طور آسان و سریع یاد بگیرین، چینل Learn English Easily 3691 را سابسکرایب کنین. خب امروز ما هر 5 حرف های صداداری را که داریم، مثلا A, E, I, O, U را همراه یک حرف بی صدا که عبارت از R است ما یک جای میکنیم، چون اینا اگر با آر بیایم صدای اینا مختلف است. اگر با صداهای به صدای دیگر، با حرفهای به صدای دیگر اگر بیاین خب اون مختلف است، فرق نمیکنه. اوکی، کلش یک رقم خوانده میشه، اما اگر با آر بیاین اینا کم مختلف است. اوکی، پس امروز اینا رو میخوانیم و پس بدون کدام منتظری let's get started. خب sounds of AR, ER, IR, OR و UR، یعنی تمام حرف های صدادار با آر، AR, ER, IR, OR و UR که تمامی از اینا A, E, I, O, U حرف های صدادار هستند. اوکی، پس اولین صدا است از AR. AR چی میشه؟ R. اوکی، R. مثلا car. رقم آ هم نگوین که اوکی، car. اوکی، farm. Okay, okay, farm. Jar. Okay, card. Okay, R میشه. وقتی که پیش از R ای بیاید R خوانده میشه، ای خوانده میشه. اوکی، R. مثلا term. CL خواندیم که کل میشه. اوکی، clark. گفتم اگر پیش از ای بعد از جی، اوکی، بعد از جی ای بیاید، جی صدای خود میکشه. اوکی، مثلا جرم. اوکی، صدای بعدی است از IR. هم میشه R. فرق نمیکنه. اوکی، اگر پیش از R اوکی آی بیاید، اگر پیش از R بیاید خوانده میشه. اگر دیگه چی پیش از دیگه چیزا، مثلا پیش از M خوانده میشه. اوکی، مثلا فقط اگر پیش از R بیاید خوانده میشه. اوکی، مثلا bird. Okay, good. Girl. Okay, girl. Okay, first. Okay, گفتم اگر بعد از سی آی باید سی صدای خود میترنن، مثلا okay. sir. که سی ال ای چی میشه؟ circle. بعدی or چی میشه؟ or. اوکی، دو صدا داره، اورم میشه و ارم میشه. اوکی، مثلا اینجا or for or
short short اوکی باز زیادتر وقتا اگر امی او آر بعد از دبلیو باشه صدای ار میده ار زیادتر وقتا اما بعضی وقتا نه اوکی زیادتر وقتا اگر بعد از دبلیو او آر بیایه صدای ار میکشه اوکی در دیگه جای اور مثلا for short اما اینجا دبلیو هست ما باید ار بخونیم اوکی مثلا work نه work مثلا world اوکی اوکی دو صدا داره او آر یکی او و یکی ا اوکی مثلا یکی اور یکی ار اوکی مثلا for short بعد از w world اوکی world اینجا که واولیج نیست ما مستقیما نمیتون گفتم میرم صدا هره نه world اوکی اوکی بعدی یو آر هم مثل ای آر و آی آر ار میشه اوکی ار مثلا ف ار فر بعدی ب ارن burn PLE چی میشه؟ پل اوکی؟ پس چی میشه؟ purple carl اوکی AR R ER R IR OR دو صدا داره اور و یا ار UR اوکی امروز در این ویدیو صداهای حرفهای صدادار یعنی A, E, I, O یو را با حرف به صدای آر یک جای کردیم امیدوارم که تلفظ درست اینا را یاد گرفته باشین و منتظر ویدیوی بعدی باشین تا ویدیوی بعدی خدا نگهدار